من در برابر این احادیثی که جعل کردن، چه این و 10 روایت دیگر، اقتدوا بعد ابابکر و عمر و امثال اینها، ما یک سوال از اینها میکنیم. به ما بگن اگر رسول اکرم اینه فرموده بود ضروری ترین وقتی که نیاز به این احادیث دارن سقیفه بود دیگه، مهاجرین و انصار سر کله هم میکوبیدن، سعد بن عباده را زیر پا داشتن له میکردن و امثال این. خب یک دفعه آقای ابوبکر میگفت بابا پیغمبر اکرم فرمود فإن لم تجدینی فاتی ابابکر، اگر من نبودم از دنیا رفتم بره سراغ ابوبکر. خودش باید استدلال میکرد دیگه، در سقیفه استدلال میکرد دیگه. بابا اگر پیغمبر فرمود لولا برای شما عرض کنم نبودم عمر شایسته نبوت بود، خب بابا این اون وقتی که داشتن دعوا میکردن سر خلافت عمر، خب اونجا استدلال میکردن دیگه. درست. بله. بس معلوم میشه اینا همه ساخته پرداخته دوران بنی امیه است. اینا رو ساختن. آقای بخاری متوفای 256، یعنی 240 سال بعد از رحلت پیغمبر آمده این روایت را آورده. ترمذی 279 این روایت را آورد. از کجا در آوردن این روایت ها را؟ خب در زمان خوب آقای ابوبکر صحابه آمدن باش مخالفت کردن، غیره گفتن از منبر بیا پایین، امثال اینها. خب همینجا بالای منبر در این 2 سال خورده یکی از این روایت را بالای منبر میخوان. چرا نخواند؟ جناب عمر 12 سال خلافت کرد، 12 سال اندی. خب بابا یکی از این روایاتی که صحیح بخاری دیگران در فضیلت آقای عمر آورده، خب یکی از این بالای منبر میخوان، مردم از زبان خودش میشنیدن. بابا امیرالمومنین سلام الله علیه راوی حدیث قدر علی است، راوی برای شما عرض کنم حدیث برای شما عرض کنم خلیفتی علی بن ابی طالب، راوی برای شما عرض کنم حدیث برای چی مال قبل از جنگ تبوک امیرالمومنین. غالب روایاتی که درباره حضرت امیر هست از زبان خودشه و در زمان خلافت شبنه بالای منبر بارها مطرح کرده. خب بیاد یک روایتی به ما بدید که جناب آقای ابوبکر فرموده باشد پیغمبر گفت ان لم تجدینی فأت ابابکر. دارید شما؟ به ما نشان بدید.